سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد شکلات‌های آف فلیور باهاتون صحبت کنم. حالا اصطلاح آف فلیور که در مورد شکلات به کار میبرن، اگر معنی واژه‌ایش رو بخوام بگم یعنی شکلات‌های بدون طعم، ولی در اصل منظور شکلات‌هایی با طعم ناخوشایند و یا غیر معمول هستش که توی این ویدیو کامل براتون توضیح میدم. با من همراه باشید. در واقع آف فلیور به عطر و طعم‌های نامطلوبی گفته میشه که باعث میشه اون عطر و طعم غنی و خوشایند شکلات پوشش دهی بشه و به صورت خیلی بولد و غالب نتونیم با تیست کردن شکلات اون عطر و طعم دلپذیر رو حس کنیم. یکی از آف فلیور هایی که توی شکلات شناخته شده و خیلی هم رایج هست با نام مولدی هست، یعنی اون حالت کپکی یا کپک زده. در واقع عطر و طعمی که از شکلات مولدی میگیرید یک بوی کپک یا خاک مرطوب رو داره، اما باید توجه کنید ما یک فلیور ارثی یا طعم خاک رو داریم توی شکلات ها که اصلا جزء دسته آف فلیور نیست، یعنی یک طعم خیلی ملایم داره با یه جورایی رایحه خیلی ضعیفی از بوی خاک که اصلا ناخوشایند نیست. این عطر خاک مرطوب که در مورد مولدی گفتن این کاملا متفاوته و در واقع یک بوی ناخوشاینده. حالا این فلیور مولدی چه موقع به وجود میاد داخل شکلات؟ اینکه دونه های کاکائو یا شکلاتمون توی محیط مرطوب نگهداری شده باشه یا در واقع ذخیره سازیش چه موقعی که به شکل دانه هست یا به شکل شکلات هست نامناسب بوده باشه، یا اینکه فرمنتش نامناسب بوده، یا موقع خشک کردن دانه به درستی اون دانه خشک نشده، مقدار رطوبت داخلش مونده و اون باعث ایجاد این فلیور ناخوشایند داخل شکلات میشه. برنت یا اون عطر و طعم سوخته که شما میتونید داخل شکلات حس کنید. میگم تمام این فلیورهایی که توی این ویدیو دارم براتون میگم فلیورهای ناخوشایندن. از این حالت برنت، یعنی اگر فلیور برنت داشته باشه یا حالت سوخته داشته باشه، شما تلخی بیش از حد، تلخی ناخوشایند و یک حالت زغالی رو میتونید از شکلاتتون بگیرید که معمولا این حالت در اثر برشته کردن یا رست کردن بیش از حد دانه کاکائو به وجود میاد، یا اینکه در زمان درست کردن شکلات، یعنی پروسه تولید شکلات که داره اتفاق میفته، دما بیش از حد بالا رفته که حالا این دما میتونه موقع گرایندینگ باشه یا کنچینگ باشه. آف فلیور همی یا گوشتی که در واقع طعمی رو که داخل دونه کاکائو یا شکلات حس میکنیم طعم گوشتی و دودی هستش و علت ایجاد این آف فلیور داخل محصولمون یکی تخمیر نامناسب هست و یکی هم نشت کردن دود هنگام خشک کردن، چون خشک کردن دونه های کاکائو فقط زیر آفتاب اتفاق نمیفته، گاهی اوقات با استفاده از حرارت غیر مستقیم آتش، یعنی هیزم و آتش، این خشک کردن رو انجام میدن که اگر کاملا شرایط استاندارد نباشه و احیانا دود از اون محفظه هیزم و آتش خارج بشه و به دونه های کاکائو برسه، اون توسط دونه ها جذب میشه و در نهایت طعمش رو به محصول نهاییمون انتقال میده. فلیور ساو یا ترش در واقع یک عطر و طعم خیلی تند و اسیدی داره. من یک نمونه از این دونه های که میشه گفت واقعا آف فلیور ساو داشت رو تیست کردم. کاملا اون
حالت اسیدی رو میتونید حس کنید. یعنی وقتی که دونه کاکائو رو تیست میکنید انقدر اسید این دونه بالاست، درست مثل وقتی که دارین سرکه میخورین و یک تیزی و سوزش خاصی رو داخل گلوتون حس میکنید. این دونه کاکائو هم که من تست کردم کاملا این حالت رو میشد توش حس کرد. حالا علت ایجاد این فلیور چی هست؟ یکی تخمیر بیش از حد دونه کاکائو هست که میزان اسیدیتش بالا میره و یکم ممکنه در فرایند پردازش دچار آلودگی باکتریایی بشه که این طعم نامطلوب رو ایجاد کنه. فلیور رنسید یا فاسد، در واقع عطر و طعمی که میگیریم یک عطر و طعم کهنه و حالت موندگی و در عین حال روغنی رو میتونیم از دونه کاکائو و یا شکلات حس کنیم. علت این فلیور در واقع اکسیداسیون چربی ها هست به دلیل نگهداری نامناسب چربی ها که منظورمون از چربی ها توی شکلات سازی اینجا کره کاکائو و شیر خشک است. اکسیداسیون درشون اتفاق میفته و باعث ایجاد طعم کهنگی و موندگی میشه. فلیور متالیک یا فلزی، در واقع حضور یک فلز در کنار دونه های کاکائو، حالا در مراحل پردازش که تخمیر، روستینگ، بعد ذخیره سازی و یا حتی مراحل ساخت شکلات میتونه اتفاق بیفته. اگر آلودگی فلزی وجود داشته باشه، همونطور که گفتم دونه های کاکائو به راحتی اون بو و رایحه رو جذب میکنن و به محصول ما انتقال میدن. فلیور کمیکال یا شیمیایی در واقع یک تلخی خیلی خاص و در واقع عطر و طعم خیلی مصنوعی دارن و علت ایجاد این فلیور داخل دونه کاکائو یا شکلات ممکنه استفاده از آفت‌کش ها و یا باقی موندن مقداری از مواد پاک کننده، حالا توی پروسه پردازش دونه کاکائو یا در پروسه تولید شکلات این اتفاق بیفته و این فلیور به محصول ما اضافه بشه. ممنونم که تا این قسمت از ویدیو همراه هم بودین. اگر مطالب رو دوست داشتین حتما ویدیومون رو لایک کنید و اگر کانالمون رو دنبال نمی کنید با سابسکرایب کردنتون از کانال من حمایت کنید. حالا عواملی که باعث ایجاد فلیور داخل شکلات میشه چیا هستن؟ یکی از این عوامل مواد اولیه بیکیفیت هست. ببینید دانه کاکائو قدرت جذب عطر و طعم هر چیزی که در اطرافش باشه رو داره. یعنی اگر ذخیره سازیش نامناسب باشه و یا طی حمل و نقل اگر مواد دیگه کنار دونه های کاکائو باشه یا هر چیز دیگه به راحتی اون عطر و طعم رو جذب میکنه و در نهایت به شکلات ما انتقال میده. حالا علاوه بر دانه های کاکائو، همونطور که توی فلیور رنسید هم گفتم، چربی هایی که فاسد شدن، یعنی درست ازشون نگهداری نشده و در واقع اکسید شدن که این چربی ها داخل شکلات ریل، منظورمون همون کره کاکائو و توی شکلات های شیری علاوه بر کره کاکائو شیر خشک هم به حساب. از عوامل دیگه که تو ایجاد فلیور تأثیر دارن این هستش که استپ‌ها یا مراحل مختلف پردازش دانه کاکائو به درستی و با استانداردهای خاصی انجام نشده، مخصوصا مرحله تخمیر و روستینگ. اگر تخمیر مناسب نباشه و دونه هامون اوور فرمنت باشن یا آندر فرمنت باشن، طعم نامطلوب در شکلات نهاییمون ایجاد میکنن. برای روستینگ هم به همین صورت، اگر اوور روست بشن یا آندر روست بشن کاملا طعم شکلاتمون رو تحت تاثیر قرار میدن و در نهایت یک طعم نامطلوب رو ازش خواهیم گرفت. شرایط نگهداری نامناسب باعث ایجاد فلیورهای متنوعی داخل دونه کاکائو و در نهایت شکلاتمون میشه.
مثلا اگر محیط نگهداری دونه کاکائو و یا شکلاتمون مرطوب باشه، ما قطعا طعم مولدی و ماستی در شکلات نهاییمون رو تجربه خواهیم کرد. آلودگی‌های خارجی مثل آلودگی‌های فلزی و شیمیایی که براتون توضیح دادم. ببینید اگر در زمان ذخیره سازی یا در زمان تولید شکلات فلز یا مواد شیمیایی در ارتباط با دونه کاکائو و در نهایت با محصول ما در ارتباط با اینها باشند، قطعاً یک آف فلیور ناخوشایندی رو ما توی محصول نهاییمون خواهیم داشت. یکی از روش‌های تشخیص آف فلیور داخل دونه کاکائو یا شکلات ارزیابی حسی هست، یعنی با استفاده از حس چشایی با تیست کردن و حس بویایی با بوییدن دونه کاکائو و شکلات میشه اون آف فلیور رو تشخیص داد که این از جمله مهارت‌های چاکلت ساملیه ها هست که یک ویدیوی جداگانه براش توی کانال داریم، لینکش رو داخل دسکریپشن براتون میذارم. یکی دیگه از روش‌های تشخیص آف فلیورها در واقع روش‌های آنالیتیک یا تحلیلی هست. در واقع یک سری روش‌های آزمایشگاهی هست که نمونه رو شما به آزمایشگاه‌های مواد غذایی میبرین و اونها تست‌های مخصوص رو روش انجام میدن و آف فلیور رو براتون مشخص میکنن. یکی دیگه از روش‌های تشخیص آف فلیور استفاده از الکترونیک نوز هست که در واقع شبیه حس بویایی انسان عمل میکنه و در واقع حسگرهای متعددی داره که حالا بر اساس اون تجربیات انسانی این دستگاه رو ساختن و رایحه‌های مختلف رو دیتاهاش رو به این دستگاه و یا حسگرها انتقال دادن که وقتی که محصول رو وارد این دستگاه میکنن اون میتونه تشخیص بده که چه فلیورهای ناخوشایندی داخل اون محصول وجود داره.